سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. خیلی از منتقدای ما میگن شما توی برنامه‌تون سیاه‌نمایی میکنید و فقط به مشکلات مملکت میپردازید. اصلا از خوبی‌ها و پیشرفت‌ها نمیگید. برای همین امروز تصمیم گرفتم یکم براتون سفید نمایی کنم. حالا من که تو ایران نیستم، ولی شما که هستید یک دقیقه به زیبایی‌هایی که اطرافتون رو پر کرده فکر کنید. برید بیرون تو هوای آزاد، یه نفس عمیق بکشید، یکم ذرات معلق و ریزگرد و دی اکسید کربن و مونوکسید پتاسیم و متابولیسم کلسیم برید داخل ریه. یعنی جدول تناوبی که هیچی، قشنگ بوی گوز مندلیوف هم میتونید استنشاق کنید. حالا بعد از اینکه نفس عمیق کشیدید، سوار عرابه مرگ 500 میلیونیتون بشید، بزنید از خونه بیرون. البته اگه برق بود و در پارکینگ رو تونستین باز کنید، بزنید بیرون و از دیدن ترافیک خوشگل تهرون و دست فروشا و کودکان گوگولی مگولی که سر چهارراه فال میفروشن و زنان خیابانی و دزدها و کیف قاپ‌ها و خفتگیرها لذت ببرید. بگید خدا رو شکر، عالیه، به بی‌نظیره، شگفت انگیزه. ما الان با تو مملکت با یه مشکلاتی مواجهیم، یکی برق، یکی آب، یکی بنزین، یکی گاز، همینجوری یکی تورم. اینا مشکلات ماست. یکی برق، یکی آب، یکی گاز، یکی تورم، یکی اشتغال، یکی تحریم، یکی مسکنه، یکی دلاره، یکی خودروه، یکی محیط زیسته، یکی دست خره. خب مردک، یه عده بهت رأی دادن که تو بیای مثلا اون مشکلات رو حل کنی، نه اینکه تیترشون رو مرور کنی. خبرنگار میخواستن که میرفتن به حمید معصومی نژاد رأی میدادن. تعداد لامپایی که روشن میکنید نصف کنید. باز اون رگ بابا برقی این زد بیرون. حالا ملت تعداد لامپاشون رو نصف کنن، مقدار مصرف گاز و بنزینشون رو نصف کنن، تعداد گوشت و مرغ و ماهی و میوه‌ای که میخورن هم نصف کنن. که چی بشه؟ که شما راهزنا تعداد دوزیاتون رو ضرب در 2 کنی؟ یکی از کارهایی که مدیریت باید انجام بده، یه طرفش تقاضاست، یه طرفش عرضه است. ما باید جلو تقاضا رو بگیریم. بله خب، بایدم جلوی تقاضا رو بگیرید، چون الان تقریبا 80 میلیون جمعیت تقاضا دارن. شما همگی گورتون رو گم کنید برید پی کارتون. قدیم مگه ما کولر نبود، پنکم نبود، ما تو خونه هامون تو درجه 34 35 درجه مشکلی داشتیم مگه؟ نه، البته قدیما خیلی چیزای دیگه هم نداشتیم. سلام فرمانده نداشتیم، به جاش ای ایران داشتیم. مهران رجبی نداشتیم، به جاش فریدون فرخزاد داشتیم. انرژی هسته‌ای و گشت ارشاد و پهپاد و موشک بالستیک و محور مقاومت هم نداشتیم، به جاش امنیت و آسایش داشتیم. تو ما رو برگردون به همون زمان، ما 50 درجه هم قول میدیم تحمل بکنیم. من الان تو اتاق خودم اصلا تا 30 درجه اصلا هیچی روشن نمی‌کنم. عادت که کتمو در میارم، کاری نداره کتمو در میارم. تنها کاری که بلده بکنه همین که کتشو در بیاره، شلوارش هم نه، به خاطر اینکه خیلی آدم متعهدی. یعنی الان کل کشور باید دمای خونه‌شون رو بر اساس سرمایه گرمایی بودن رئیس جمهورشون تنظیم کنن. تو شاید دلت بخواد تو اتاق کار شلوارت هم در بیاری، منم بیام اینجا اجرا کنم. ایشون تو بعضی از مسائلی که واقعا دیگه مجتهد شده بود، مثلا تو بحث برق، بین همه دوستان میگفتن هر کارشناسی جلوی حاج آقا میورد کم میورد. واقعا مسلط شدن، تو دغدغه‌شون بود. بله خب معلومه هر کارشناسی از شنیدن مگاواماتا پشماش میریزه و کم میاره. اصلا میگن حاج آقا قرار بود یه توضیح المسائل ادیسونی چاپ کنه پر از احکام برقی. مهمترینش هم این بود که وقتی یه نفر میخواد وارد یه توالت تاریک بشه، اول کلید چپ برقو بزنه یا راستی رو. هر وقت با جای رئیسی عزیز میگفتیم آقا یک استراحتی هم بکن، میگفت استراحت باشه برای بعد از شهادت. خیلی فرصت کمه. اینقدر دوید تا به خدا رسید. خب اون بزرگوار که انقدر دویدنش خوب بود، چرا دست خرسا نتونست فرار کنه؟ مشتاق بیارید بالا. شهدا فهمیدن آمریکا چون با خدا نیست هیچ غلطی نمیکنه، چون ان الباطل کان زهوقا. خب اوکی، آمریکا چون با خدا نیست هیچ غلطی نمیتونه بکنه. شمایی که هم خدا رو دارید، هم 12 تا امام و هم 1400 تا پیامبرا، پس چرا هیچ غلطی نمیتونید بکنید؟ انقلاب اسلامی شهدا، خون شهدا و نفس قدسی امامین انقلاب کار رو به جایی رسونده که کسی تو دنیا جرئت نمیکرد به آمریکا بگه بالا چشمت ابروی. حالا هم جبهه مقاومت پوزه آمریکا و اسرائیل و انگلیس رو به خاک مالیده، هم تو تمام دنیا ندای مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیل. جبهه مقاومت؟
همون اسماعیل هنیه و یحیی سنوار و شیخ حسن نصرالله و جانشین شیخ حسن نصرالله و جانشین شیخ حسن و جانشینشو میگید؟ اون که دیگه محور مقاومت نیست، ارواح مقاومتن. هم مسلمان، غزه، لبنان، یمن، تا به اینا کمک کردی خدای سینی نعمت رو جلو تو نگه میداره. ولی همین که برای خودت برداشتی خودخواهی کردی خدا سینی نعمت رو میبره ها. حالا اگه با ما سر سینی نشسته بودن و بعدش هم یه گوشه کار رو میگرفتن اشکالی نداشت. شما سینی و سفره و قابلمه و کفگیر رو کردید تو حلق اونا، پاک کردن سفره و شستن ظرفا رو انداختید گردن ما. گفتم دختر گلم، قرآن میگه وقتی تو بی حیا باشی، حالا چه تو گفتارت، رفتارت، پوشاکت، اونایی که مریضن به تو طمع میکنن، انرژی منفی به سمت تو میفرستن، یکی چش زخمه. انرژی منفی هیزی هر چه قدم باشه از انرژی منفی اون همه فوش و فضیحتی که تو خیابون به شما آخوندا میدن که بیشتر نیست که. پس چرا شما پوشاکتون رو عوض نمی‌کنین؟ خب دختر گلم چشم میخوری میمیری ها. کجا چه قشنگ گفتی، رو سریشو سرش کرد. دوام نکردیم به جان خدا. یعنی حتی داستانای اروتیک تخیلیتون هم تهش این سریالای ماه رمضونتون با استغفار تموم میشه. جلبک خلاقیتش از شما بیشتره به خدا. من خواهرانه از همتون میخوام واقعا اگر دختر و پسر مجردی اطرافتون میشناسین حتما این سایت رو معرفی بکنین، چون سایت واقعا مورد تاییدیه، از هر جهت حساب بکنین. چقدر عالی، از تیندر اسلامی هم رونمایی شد به سلامتی. بومی سازی یعنی این استارتاپ چی ارزشی. ایول، فقط چرا اسمشو گذاشتید آدم و هوا؟ با توجه به علایقی که من از دوستان ارزشی سراغ دارم باید اسمشو میذاشتید آدم و شوهر خواهر هوا. همین الان طبقه بالا که بودیم 3-4 دختر بود، گفتم چرا شما ثبت نام نمی‌کنید؟ و شروع کردم به خریدن، وای ما سایت ثبت نام کنیم. میگم همین دیگه، یعنی ما این همه حرف زدیم که وای سایت، این از زبونمون بیفته. آقا سایت معتبری، همه چی مشخص شده است، هیچ اشکالی هم نداره واقعا. هیچ اشکالی نداره. میگم حالا که تیندر اسلامی زدید و این هم براش تبلیغ میکنید، کاش قبلا یه نمونه داخلی هم واسه بقیه سایت‌های خارجی میزدید. مثلا اگه 10 سال پیش به جای اونلی فن یه اونلی ان زده بودید، الهام چرخنده الان بارشو بسته بود با عکسای قدیمیش. داره میریزه، واقعا هم داره میریزه. حماقته که داره از سر تا پای این ویدیو و اون مراسم و اونی که همچی عروسی رو برگزار کرده میریزه شرشو. خر فراوونه، چرا واسه خرید میشید قبرس روونه؟ الان میگم بهت چند تا نمونه، اونی که تو عروسیشم نوحه میخونه. آقا وقتی من با داماد صحبت کردم گفتم مجلس گرفتیم به سبک خوبان، بدون رقص بدون گناه تو این مجلس چیکار کنیم؟ موسیقی پخش کنیم، پخش نکنیم، موسیقی هم مجاز باشه یا من نمیتونم قشنگم بیانش کنم. مولودی خونیتون شبیه روزه خونی، جشناتون شبیه عزاداریه، عزاداریاتون شبیه کنسرت متاله، کنسرتاتون شبیه تعزیه است. نکن خب آقا، عروسی نگیر. همون جلو در خونتون یه خیمه میزدی، یه حامد زمانی میذاشتی، جلو ماشینا یه چای شربت میگرفتی، بهتر نبود؟ ولی امشب تو این مجلس از این خبره نیست تکون بده او تکون بده او. والا تو اون تالار با اون تعداد نرخر هر خبری هم باشه قطعا از عروسی خبری نیست. نهایتا یه دوره همی مردونه است به صرف شیرینی و ساندیس. شاداماد یه جوری با من صحبت کرده، گفته کسی تکون بده پشت تالار تکونت میدم او. خب عروسیه دیگه، هر چقدر چر باشه به هر حال یکی توش ممکنه یه غیر ریزی بده. اون شادوماد احتمالاً دنبال بهونه است که یه جوری هر طوری شده تو رو بکشونه پشت تالار. پس مقاومت نکن، سعی کن لذت ببری از مسیر. خیلی آقای رئیسی کار کرد، خیلی اون خدا بیامرز کار کرد، هم خودش هم معدش. زلال بودن حاج آقا رو میرسونه دیگه. بله حاجی زلال بود، پاک بود، هیچی تو دلش نبود، این مخش. هنوز برای خودم عجیبه که نحوه برخورد هلیکوپتر با کوه چجوریه. برای ما میدونی چی عجیبه؟ اینکه تو از کجا میدونستی هلیکوپتر قراره بخوره به کوه که دقیقه 90 جاتو عوض کردی؟ حتی بچه‌ها که رفتن خیلی از
قطعات پیکر حاج آقا همونجا هستن. قطعات؟ خاوره مگه؟ تو الان دلت واسه حاج آقا سوخته گریه میکنی یا واسه ملخک هلیکوپتر؟ قصه اینجور بوده که حاج آقا میره جایی، بعد قرار بوده با اینا ملاقات کنه، اونجا نگرش میدارن، خیلی طول میکشه. حاج آقا تماس میگیره، میگه که میگن این کارگرا رو میگه اگه نگرشون میدارید حتما بهشون نهار بدید. بعد که حاج آقا میاد برای اینکه ببینه اینا رو بهشون نهار دادن یا نه سوال میکنه، یعنی راستی آزمایی میکنه. حاج آقا انقدر اهل راستی و راستی آزمایی بود که وزیر وزراش راست جلوی چشش خدا میلیارد چای دبش و سر کشیدن و آب از آب تکون نخورد. برای کسی که اصلا شخصی به نام سید ابراهیم رئیسی رو نمیشناسه، این آدم ویژگی‌هاش اینه، از روی این ویژگی‌ها خودتون تو ذهنتون این آدمو تصویر کنید. راست میگه. اجازه بدیم من یکم تصورش بکنم. آنگوزمان، پرپکان، زود تند سری انقلابی، ای مگس عرصه سیمرغ، هلیکوپتر، خرس قهوه‌ای. بچه‌ها دیگه بس دیگه، فعلا ویدیوهای بعدی رو ببینید، من بعد یه سر برم توالت زیادی تصور کردم. وقتی اوضاع کشور رو میبینیم اسراف و زیاده روی کمر دولت مظلوم ما رو داره میشکنه. تیر خورده تو پیشونیش؟ اینم یکی از معایب دولتیه که رئیسش 20 سال ازدواج نکرده، کمر واسش نمونده بنده خدا دیگه، راحت میشکنه. چقدر برق مصرف میشه، چقدر آب مصرف میشه، طلبکارم هستیم. چه اسرافی. 80-90 میلیون جمعیت به اندازه 400 میلیون داریم مصرف میکنیم. خود شما کلا 2-3 میلیون آخوند و طلبه و ارزشی هستید، نصف بودجه کشور 80 میلیونی رو دارید مصرف میکنید. اونا هم به شما نگاه کردن دیگه. اون وضع برق، اون آب، اون نان، به هر کدوم دست میگذاریم میبینیم که اسراف در اسراف. ولی اسراف همیشه هم بد نیست. بریز و به پاش گاهی نتایج خوبی داره. مثلا پدران گرانقدر شما اگر یکم به پاش بودن، یکم در خرج کردن محتویات کمرشون اسراف داشتن و اون شب کذایی گلای قالی رو آبیاری میکردن، الان ما مجبور نبودیم هر جا پا میذاریم ریخت نغز شما رو ببینیم. راه نجات حرکت کردن است به سمت تغییر. فتیله طبقاتمون رو بکشیم پایین، یه خورده دست از این زندگی های تجملاتی، خودخواهانه، رقابت های زشت شیطانی انسان ها با یکدیگر، دست از این حرفا، دست از این روش ها برداریم. راست میگه دیگه، زندگی تجملاتی زیاد شده تو مملکت. طرف بچه 14 ساله یه گونی میندازه پشتش این هوا، از توی سطل آشغال پیتزا بر میداره، استخون مرغ بر میداره، میوه نصف خورده بر میداره، قشنگ سفره 7 رنگ میچینه واسه خودش و خانواده‌اش. یا اون یکی جوون 30 ساله زیر پل توی کارتون یخچال ساید بای ساید میخوابه، در حالی که کارش با یه کارتون یخچال 14 فوت هم راه میفته. این یعنی تجمل گرایی دیگه. این معده رو تقویت میکنه، پرس‌های معده رو تقویت میکنه. برای کسانی که اسهال دارن ما اینو دادیم، نتیجه خیلی خوبی دیدیم. برای کسانی که یبوست دارن اینو دادیم، نتیجه خیلی خوبی دیدیم. معجزه‌ایه. بله. آره اصلا معجزه قرن 21. برای یبوست که این چیزا لازم نیست. همین که یکی تلویزیون رو روشن کنه، به جای 4 تا برنامه درست حسابی و 4 تا آدم حسابی نگاش بیفته به تو و آمنه سادات و الهام چرخنده و مهران رجبی، هم خودش هم هر کی کنارش باشه به ریق میفته. اگه 60 cc از عرق سیراپیردون رو با یه قاشق مرباخوری شیره انگور مخلوطش بکنن، خب اینو به نوزادی که مادر شیر نداره بهش بده، یه کمک شیر فوق العاده خوبیه. کمک شیره بعد اگر جایگزینم بشه، جایگزین بشه. اینقدر خوبه، اینقدر قویه. بعد تا هفته 200 گرم وزن رو نوزاد میگیره. ترکیب سیرابی و شیردون و شیره انگور، این خودش اوردی شبیه اسهاله دیگه، بخوریش که معلوم نیست چی ازت بزنه بیرون. به جای شیر مادر همین آتشخالا رو از بچگی به خوردتون دادن که الان که بزرگ شدین همه جاتون رشد کرده به جز مغزتون. خیلی ها میخوان واسطه ازدواج بشن، میترسن که بعداً این زوج به مشکل بخورن و یه گناهی بیاد توی پروندهشون، در حالی که اصلا اینجوری نیست. واسطه گری رسوندن یک پسر و دختر به نقطه صفره. تازه باید برن مشاوره، تازه باید تحقیقات انجام بدن، تازه باید معاشرت طولانی کنن ببینن به درد هم میخورن یا نه. یعنی چه اون زندگی به سرانجام خوشبختی برسه، چه به جدایی برسه، واسطه گر ثوابشو برده. درست عین یه
که چه مشتریش راضی باشه چه ناراضی، چه زود کارش تموم بشه چه دیر، اون به هر حال پولشو میگیره. مادرم به اون چیزی که میگه عمل میکنه. یه روز سر کلاس به دانش آموزاش گفت بچه‌ها بالاترین کار خیر واسطه ازدواج شدن زوج هاست. جدی؟ والا معلمای ما که به نیکی به والدین و کمک به فقرا و نماز اول وقت و خمس و زکات میگفتن کار خیر. همه رو تشویق میکردن به مهندس شدن و دکتر شدن، نه شدن. و افتخارم اینه در دولت شهید رئیسی به عنوان مرد سال فعال در حوزه ازدواج انتخاب شدم. خب خوبه که اگر عرضه میزبانی جام جهانی رو نداریم، به جاش المپیک رو راه انداختیم توی کشورمون، اونم نه هر 4 سال، هر روز. خانم مریم میرزاخانی، افتخار ایران. افتخار ایران که اگر ایران مونده بود برای شرکت تو المپیاد جهانی ریاضی باید اول اذن شوهرش رو میگرفت. اونم ممنوع خروجش کرده بود که به جای مدال فیلدز کاپ فرزندآوری بگیره. آقای دکتر محمد جواد ظریف، مرد دوست داشتنی سیاست، همیشگی سیاست ایران. چقدر فکر کردی؟ مرد دوست داشتنی سیاست رو شما بهش میگید. اسم جهانیش مالکش اعظمه. خانم دکتر ابتکار، مدیر لایق، اولا بانوی سبز ایران. بانوی سبز ایران. بانوی سبز ایران که با بالا رفتن از دیوار سفارت آمریکا سرنوشت یک ملت رو قهوه‌ای کرد. خانم دکتر خزعلی، مادر بزرگ فیلترینگ ایران، چون پسرش میشه پدر فیلترینگ ایران. دکتر مسعود پزشکیان. من یه وقتایی که ایشونو میبینم واقعا میگم که چقدر خدا میتونست مردم ایرانو دوست داشته باشه که یک فردی که انقدر صادق و با ایمانه و واقعا باور داره سکان این اجرای امور ایرانو به دست بگیره. چقدر خدا میتونست ما رو دوست داشته باشه. البته رئیس جمهور شدن ایشون خیلی ربطی به این که خدا مردم ایران رو دوست داره نداره ها. به خاطر علاقه اون خدا بیامرز به هلیکوپتر سواری و گشت و گذار بیفایده بود. از این خانم سوال کردن که شوهرم به خاطر مسائل اقتصادی و این مشکلاتی که هست راضی به فرزندآوری نمیشه، چه کار کنم ایشون راضی بشه؟ حالا اگه ببینی تلاشات واسه راضی کردن شوهرت نتیجه نمیده، یه موقع برای اینکه از جهاد فرزندآوری عقب نیفتی به قصاب محل سر نزنی. شما اراده خدا رو اینجا نافذ بدون. داخل مشکل که اراده کردن خدا نیست، مشکل ارائه نکردن حاج آقاست. شما از خدا بخوا، ببینید صدقه بده، درخواست کن، خدا دل این رو نرم قرار ده، شما ورود نکن. البته با نرم شدن دل که کسی بچه دار نمیشه، حالا با صفر شدنش شاید، ولی خب راست میگه حاج آقا، شما ورود نکن، اجازه بده ایشون ورود کنه. وقتی ورود کرد دیگه اجازه خروج نده، فقط بارداری تضمینی. رابطه مادر زن و داماد سوال کردن که این حد و حدودش چقدره. واسه بیننده های برنامه های شما پوشش مادرزن خیلی مهم نیست که، همین که لخ نباشه کافیه، ولی با جناح 3 لایه پتو هم بپیچه دور خودش بازم در امان نیست، والا به خدا. خب همچنان در خدمت شما دوستان عزیز هستیم. ما هر هفته میگیم واسه ما کامنت بذارید و نمیدونم نظر، پیشنهاد، انتقاد مثلا زیر اون پستای مربوط به برنامه بیاین بنویسین. در رابطه با برنامه و موضوعات و محتوای برنامه داریم میگیم، ما نه در رابطه با دکور پشت سرم، چون دوستان اکثرا دارن میپرسن پشت سر تو دکور چیه. سوالایی که دارن مربوط به اینه که اون طلاییه چیه، اون قرمزه چیه، اون نمیدونم کیه، اون صفحه مال کیه، این کتاب مال چیه. دوستان عزیز این یه دونه عکس من بعداً بزرگ میگیرم میذارم توی صفحه اینستاگرام، دوستان برن بزرگ کنن، زوم کنن، هر چی که دوست دارن ببینن. مثلا یکی از بچه‌ها پرسید اون جعبه شیرینیه بیار بخوریم. اون جعبه شیرینی این جعبه شیرینی نیست. این اجازه بدین من
نشون بدم این جعبه شیرینی نیست. این مثلا یه دونه کارت بازی طراحی ایرانی با دست، کارت بازی ایرانیه، خیلی خوشگله، خوردنی نیست. البته ممکنه بچه‌ها بیان یه گازی بزنن بهش، ولی واقعا برای خوردن نیستی. دیگه خدمتتون عرض کنم اینا ماشینای بازی، این نقشه تجریشه، یکی از هنرمندای خیلی کار درست طراحی کرده. واقعا من نمیتونم همه‌شو توضیح بدم. من میذارم عکسشو، شما خودتون اگه خواستید میتونید برید اونجا و ببینید که ما چه چیزایی رو توی دکور گذاشتیم که دلتون قشنگ آرامششو بگیره و به برنامه توجه بفرمایید. و اگر هم مشکل و مسئله‌ای دارید در رابطه با برنامه سوالاتتون رو زیر بنویسید، نه در رابطه با مشکلاتی که با دکور و ست و اون پشت دارید. حالا در رابطه با مشکل و مسئله و درگیری و این موضوعات صحبت کردیم. یاد جشنواره کن افتادم. هفته گذشته جشنواره کن برگزار شده بود، ولی اصلا نه جشنواره مهم بود، نه فیلمایی که تو شرکت کرده بودن، نه بازیگرایی که اونجا حضور داشتن. نه همه متمرکز شده بودن که کی چی پوشیده اونجا، کی چی پوشیده، غلط کرده پوشیده، کی نمیدونم فلان لباسو پوشیده، این لباس نمیدونم فلان، این آبروی مملکتو برده، اون آبروی نمیدونم شهرشونو برده، اون آبروی خانواده. عزیزان، کسی که به عنوان مدل میره مثلا روی فرش قرمز یک مراسمی، یا به عنوان بازیگر میره، یا به عنوان اصلا هیچی همینجوریش رد میشده رفته اون برای آبرو، اعتبار و نمیدونم کسب مدال و قهرمانی و ارزش‌های مربوط به کشورش که نرفته اونجا، اون برای خودش رفته. یعنی یه لباسی رو انتخاب کرده، حالا یه طراحی واسش طراحی کرده، یا یه لباسی رو بهش دادن، یا مثلا گلشیفته فراهانی با لباس شنل اومده بود که لباس قشنگی هم بود، ولی گلشیفته با اون لباس هیچ افتخار آفرینی برای ایران و ایرانی نکرده بود. این لباس مال خودش بوده، خودش هم به عنوان گلشیفته فراهانی رفته روی فرش قرمز. هر کسی دیگه‌ای هم روی اون فرش قرمز رفته، باز هم برای خودش رفته، یعنی یه لباس پوشیده رفته. یعنی اصلا شما، من فکر می‌کنم البته این بهانه است واسه اینکه بخوایم یکی رو بکوبیم. بهترین فرمش اینه که بگیم توهین کرده به اعتبار و ارزش ایرانی رو برده زیر سوال. اینجوری بیشتر فحش‌خورش بالاست و راحت‌تر همراهی میکنن دوستان و عزیزان با کسی که داره نقد و بررسی میکنه. من فکر میکنم انقدر مسئله و مشکل و بی‌آبرویی و تحقیر شدن و نمیدونم مسائل و مشکلات پیچیده ما داریم که دیگه لباس پوشیدن یک مدل یا یک بازیگر روی فرش قرمز برای ما بی‌آبرویی محسوب نمیشه. یعنی انقدر ما نباید من دیدم خیلی از طراحان و بازیگرانی که در این عرصه فعالیت میکنن خودشون هفته گذشته داشتن تیکه و پاره میکردن که چرا این لباس پوشیده، غلط کرده، این لباس اصلا حیثیت ما رو برده. بابا البته میفهمم برای اینکه این ویدیوها دیده میشه، موضوعات داغه و پرطرفدار، ویدیو دیده میشه، موضوعات دنبال میشه، کامنت خورش بالاست، لایک خورش بالاست، ولی واقعیتش اینه که المپیک نیست. یعنی جشنواره کن، گلدن گلوب، اسکار، اینا المپیک نیست که یکی بره اونجا مدال یا جایزه بگیره افتخار آفرینی باشه واسه کشورش. به اون هنرمند جایزه میدن. اون المپیکه که اگر مدال بگیری توش اعتبار مثلا کشورتو میبری بالا، مثلا تعداد مدال‌ها بیشتر میشه. این دوتا با هم فرق دارن و دوستانم به نظر من ارزش نداره که با این همه گرفتاری و مشکلات اینجوری دوستان خودشونو تیکه و پاره بکنن، این همه ویدیو و موضوع و مسئله رو بخوان بررسی بکنن به خاطر اینکه چی؟ یه نفر یه لباسی پوشیده که اینا دوست نداشتن. بزنین هر کی دلش میخواد هر لباسی میخواد هر جا که میره بپوشه. اگه لباسش مزخرف بود یا زایه بود راش نمیدادن اصلا رو فرش قرمز. برای همین هر کسی انتخاب خودشو داره توی پوشش دیگه. میگم اون آخونده درون و این آخونده رو، این انگشتر رو بندازین بیاد بالا. آخونده متاسفانه اون داخل همینجوری باعث میشه دوستان نظر بدن و بخوان دیگران رو وادار کنن که طبق نظرشون رفتار کنن. نکنیم این کارو. نکن. خوب نیست، زشته، غلطه. نکنین. به به. رسیدیم به بخش مهمون برنامه. من تو هفته‌های گذشتم اشاره کردم که ما توی استودیوی دیگه‌مون چند تا مصاحبه با هنرمندا و چهره‌های هنری باحال و کاردرست، چند تا مصاحبه ضبط کردیم از قبل که دوست داشتیم این مصاحبه ها رو از دست ندیم، چون برای دوستان اومدن. مصاحبه ها خیلی باحاله، مهمونا خیلی کاردرستن و ارزش داره که حتما این مصاحبه ها دیده بشه. برای همین ما این مصاحبه های قدیمی رو هم توی برنامه های این فصل سعی می‌کنیم چند تاشو
برای شما به نمایش بذاریم و شما بتونید ببینید. این هفتم یه مصاحبه خیلی باحال با یکی از هنرمندای کار درست داریم که دعوت میکنم مصاحبه رو ببینید و بعدش هم یه اجرای فوق‌العاده از جاستینا. شادی خانم، خیلی وقت ما مهمون بازیگر رو این کار نداشتیم ما. آره امشب ولی داریم. امشب اتفاقا خوبش هم داریم. یه بازیگر کار درست، یکی از بچهای خیلی خوب عرصه بازیگری مهمون ماست امشب. چقدر عالی. فقط خواهش میکنم آبروریزی نکن. چشم. خب باش دعوا و درگیری و کتککاری و اینا، چون اهل یه خورده بزن و اینا هم هست. فیلمای بزن اینا بازی کرده. در نظر داشته باش. The question is, what are you doing here? None of us at the paper have ever read anything quite like it. You must be Lucia. What? What? Fuck my sister. Stop, Misha, stop, Misha, stop. رضا دیاکو. خب به نظر البته فیگورای بزن نبود، بیشتر رقص و حرکات موزون بود. ترسیونی بابا ما رو چقدر آقا. ولی بدن ورزیده است دیگه. تو نگاه کنیم بدن زیر این قایم شده، پنهان کرده عضلات. چرا سردته؟ آره چرا؟ نمیدونم. مشکل تیروید. ولی استودیوی ما خیلی گرم، ممکنه وسطش چیز بشه، خطرناک باشه. یواش یواش خوبه. خیالمون بگو فقط قبلش اطلاع بده که بچه‌ها در جریان باشن، ما سورپرایزمون نکنیم. چه خبر رضا؟ همه چی خوب؟ خوبه مرسی. خیلی ممنون که منو مهمونی دعوت کردی. قربونت برم. من تو حال داری که اومدی مهمونی ما. ببین یادته که چند وقته من فکر کنم 3-4 سالی هست همینجور پروژه دارم، فیلم دارم، سریال دارم. واقعا تو اینقدر پروژه و فیلم داری؟ نه. که هفته‌ای مثلا یه ساعت هم نتونی بیای پلو ما؟ میگن که باید چیز بکنه دیگه، ادا در بیاری و خودتو بالاتر کلاس بذاری. ولی من فکر نمی‌کنم، چون محصولاتی که ازت بیرون میاد نشون میده که وقت زیادی رو میذاری برای کار تلویزیون و سینما. ولی خب خیلی خوبه، خیلی دمت گرم. من مرسی. و از طرفداراتم و محبت کردی. شادی رو مطمئنی، چون قبلش شما داشتین همدیگه رو گیس و گیس کشی می‌کردین. زیاد به طرفدار نمیخورد رفتارتون. اسمتون یکم فرق داره با واقعیت. شما میگین شادی دارین ولی واقعیت من ندارم. غمگینم، خشونت دارم. نمیدونم. آره خب خوب تشخیص داد. حس کردید. خوب شناختیش. همین جوریه. اینجوری گول میزنه. اول به نظر میاد که واو چه فرشته مهربونی، بعد یه دفعه میبینه که با جکی چان مثلا در ارتباط. خب چه خبر رضا؟ از لس آنجلس گفتی اومدی؟ آره. برای چه پروژه‌ای بود؟ نه اونجا فقط داشتم استراحت. خب از کدوم پروژه رو رفته بودی؟ که استراحت یعنی کدوم پروژه بوده که باعث شده خسته بشی بعد بری استراحت کنی؟ اون چیز اون چوزن بود. چوزن؟ آره چیز بوده، شو راجع به حضرت مسیح و حواریون و ایناست. اون سریال خیلی پرطرفداری، خیلی ترکون. بله 400 میلیون نفر. I bet we're going to Mount Herman. I haven't seen snow in ages. Isaiah, for your sins are like scarlet. They shall be as white as snow. الان هستی اومدی بیرون. چرا دیگه همینجور ادامه داره، چون باید از اول اینکه مثلا مسیح میره دنبال حواریون تا وقتی که به صلیب کشیده میشه و بعد دوباره بالا میشه، همش دیگه اسپویل شد. ولی خب همه میدونن اینا رو همه دارن اسپویل نیست که سیزن دارن کار انجام میدن. و همین دیگه ما شام آخر داشتیم، برای هم کلی داشتیم عزاداری میکردیم و اینا. برای همین لباسیا رو در نیاوردی همچنان دیگه. تنت نگردش. بعد دیگه بس تو این وسط لولیتا خانی
در تهران و کوچه انجام وقت کردی اون پارسال بود، دفعه قبل که کنسل شد. دفعه قبل که کنسل شد الان تمام کنسلیا رو من بهتون میگم، فیلمایی که تولید شده بعدش چی بوده. اینجا کنسل کرده این فیلم تولید شده، اینجا کنسل کرده این سریال مثلا کلید خورده. کجایی نمیتونم بیام؟ کجایی؟ ببخشید تو هواپیما زدن آخه الان میشینه پروازش. نه نمیتونم دیگه، باید برم دقیقاً. خیلی خوبه، من خیلی خوشحالم. اصلا اتفاقا من راستش بخوای خیلی خوشحالم که تو انقدر کار داری و انقدر پروژه هستی که وقت نمی‌کنی بیای پلوما. آره وقتی هیچ چی شد امروز وقت کردی؟ امروز چجوری شد وقت کردی؟ امروز فرار کردم از خب پس خیلی سرعت زیاد دویدم. باری کردم. آمادگی کردم دیگه، گفتم. باری کردم. و چجوری انتخاب می‌کنی این نقش رو؟ دیگه متفاوت خیلی از این یعنی پراکنده است. آره دوست دارم پراکنده. زندگیم کلا چون یکم پراکنده بود، همه چی یکم اونجوری باید باشه، میدونی، یکم چپ یکم راست، بالا پایین. چرا پراکنده؟ از دلیل پراکندگیش چیه؟ نمیدونم، چون زیاد بودم جای مختلف دیگه. همیشه مثلا 10 تا مدرسه بودم، هی زندگی هی از جا به جا از این ور به اون ور رفتم، کشورهای مختلف بودم. برای همین فکر می‌کنم تصمیمم همون جوریه، یعنی دوست دارم کاراکترهایی که از کالچر زندگی خصوصیت‌های مختلف دارن، فرهنگ‌های مختلفن، کشورهای مختلفن، یکیشون عصبانیه ولی مثلا لبخند میزنه، یکی میخواد مثلا لبخند میزنه بعد میره اون پشت میزنه. این چیزا قشنگه دیگه. فراز و نشیبه. خیلی خوبه، خیلی خوبه. زندگی فراز و نشیب زندگی خودت در واقع توی انتخاب نقشات هم تاثیرگذار بوده. دقیقاً. 10 تا مدرسه عوض کردی، تو 10 تا کشور مختلف بوده؟ نه 4 تا بود. تو 4 تا کشور 10 تا مدرسه عوض کردی؟ چرا میگه چه بلایی سر مدرسه و مدیر نظام اینا میاد؟ من نمیدونم، فرار میکنه. نه نمیدونم. عوض میشد دیگه. مثلا تو سوئیس بودم اول، بعد رفتم ایران، بعد اونجا بودم 5 سال، بعد اونجا هی مدرسه کم عصبانی بودن، خشن بودن همه. تو ایران؟ آره. چند سالت بود وقتی رفتی ایران؟ 5-6 سالت بود رفتی ایران. آره بعد مثلا تا 11 سالگی مثلا آخرین مدرسه هم 1 ماه بودم، چون خیلی همیشه دور و بر بزن بود. بعد دوستم یه دونه درخت بود، باش حرف می‌زدم هی. با درخت دوست شده بودی توی؟ آره خوب بود. بعد تو ایران؟ آره بعد رفتیم وین، بعد اونجا بعد رفتم یه مدرسه دیگه آمریکایی اونجا بود، بعد یه دفعه همیشه تغییر کرد، بعد اومدم لندن دیگه. از ابتدا کجا بزرگ شدی و کجا به عنوان خونه برات شناخته شده است؟ میگن چی میگن خونه؟ جایی که قلبت هست. قلبت هست یا دوستات هستن دور و برات؟ اگه داشته باشی دوستا هستن یا خانواده یا چیزا اینجوری. مال تو چجوریه؟ حالا اینکه مال بقیه آدم بود. چی میگن خونه؟ خب همون میگن اونجایی که قلب هست، اونجایی که احساس میکنی چیزی مثلا معنی داره مثلا کجا هست اونجا برای تو الان؟ لندن دوست دارم. لندن دوست داری؟ همین نمیاد هیچ وقت. آره هیچ وقت لندن نیستی که تو. بارون دوست دارم خیلی. من بارون رو دوست داری؟ سیاه میخوره بهت هم اتفاقا. حالا هوای لندن بهت میخوره. اون نقش دیپلمات که دیده بودمش. اون سریال دیپلماته. آره. سریال دیپلماته که اتفاقا سریال خیلی خوبی هم هست. من سیزن اولش رو دیدم، خیلی خوب بود. بله. بهش مواد زدین؟ برای حفاظت از عملیاتمون. قرار بود برخورد ساده‌ای باشه. اونجا پر از مأمور بود. وقتی هیچ جور برنامه‌ریزی هم نبود. خیلی کار غیر حرفه‌ای بود. اتفاقا منم دقیقاً همینطور فکر می‌کنم. بده ببینم باش ما هم صحبت کنم. من اونجا فکر کنم آدم بد اخلاقی هستی. منم فکر کردم اون وقتی خوشخندی. مرسی چیز قایم میشم دیگه. میگن از یه سری آدمایی که میبینین تو تصویراتی که اینجا پخش میشه گاهی از اونها استفاده میکنن، اینسپیریشن میگیری، بعد یه دفعه اونا رو اجرا میکنی، بعد فکر میکنن مردم تو اونی. بعد توی تجربه‌های متفاوتی که توی سریال‌ها و کارهای بزرگ داشتی، چون سریالایی که کار کردی همشون جزو کارهای پرطرفداری هستن که مثلا توی نتفلیکس و این برابر ملت میلیونی نگاهشون میکنن و ولی تفاوتاش زیاده. یعنی مثلا همین اولی که گفتی با دومی که دیپلماته با لولیتا خانی در تهران، اصلا اینا خودش یه مثلث برموداست. وسط این 3 تا پروژه قرار بگیری. آره خیلی کار پیچیده. چه جوری واقعا انتخاب مثلا برای لولیتا خانی چرا تو رو انتخاب کردن فکر می‌کنی؟ چون تو بازیگر سریال ها و کارهای خارجی هستی. آره نه خب برای لولیتا خب من خیلی خود کتابو به شدت دوست داشتم. بعدم
یکم من چون نمیدونم واقعا چرا انتخاب کردم. تو چرا انتخاب کردی؟ چون بک‌گراند یکم روانشناسی اینا دارم، خیلی عمیق میرم تو کارا، یعنی زیادی تحقیق میکنم از این کارا. خب یعنی لوس بازیه. بعد ولی خب از این کارا خیلی میکنم، بعد برای همین مثلا به اونایی که باشون قرار کار کنم بهشون میگم که مثلا چی میگن، وعده میدم که از کتابتون اساساتون مراقبت میکنم. از گولشون میزنی. آره. بعد که معلوم میشه همه اینا دروغ بوده و سریال اومده بیرون و تو اون کارهایی که اونا گفتن رو نکردی چی میری یه کشور دیگه؟ میری یه کشور. آها دلیل عوض کردن 10 تا کشور این بوده. خب پس این بود دلیل. ببین اینجوری ریشه یابی میکنن و میگه خودم تو کار روانشناسی هستم، ولی روانشناس منم اینجا که با یه روانشناس سالها زندگی کردم، میدونستم چجوری به ریشه اصلی دست پیدا کنم. یه سر بریم به اتاق فرمان برمیگردیم. همچنان در خدمت رضای عزیز هستیم. خیلی خوشت میاد از خوش آمدنت از خودت خیلی زیاده. دست میزنم و دست بزنیم. ما که داشتیم میذاریم تو یه دفعه دیگه سوت و تشویق و شیپور و اینا رو گرفتی. رقصش هم خوبه آره غیر واقعا آره یه ریز رقصایی میبینم که حرکاتی انجام میدی. قایم شدن زیر. نه همه خیلی چیزا رو زیر این قایم کردی ها. یعنی جا میشه. یکم کارگردان‌های مورد علاقه من گای ریچیه که کارهای فوق‌العاده‌ای رو تا الان تولید کرده که جناب عالی تو یکی از این کارها هم بودم. بودی. تعهد بود اسمش. Why have we stopped? The road is safe. What are we waiting for, John? I'm waiting to hear if there's a fucking ambush up ahead. محمد مشکل چیست؟ Get the fuck off Hattie! John! Put the fucking gun down! Hey! Hey! Get that gun out of his throat! He's a traitor. I don't give a fuck what he is. You take that gun out of his throat. چطور بود تجربت با کار کردن با ایشون؟ نه خب خیلی خوشم اومد به خاطر اینکه اولا مبحثش جذاب بود، چون داستان جنگ بین آمریکا و افغانستان بود. باز چون جسم میگیرم روانشناسم و این چیزایی که یکم معنی بخش هست، مثلا معنی مردم میتونن چیزی ازش درس بگیرن، دوست دارن. برای همین جذاب بود برام. این رولم خیلی یک کاراکتر هادی بود که مثلا یه گایده برای کل گروه آمریکایی و مثلا باعث شد که خیلی تحقیق کنم، یعنی کلی تحقیق کردم در مورد اتفاقاتی که اون دور افتاده، تاریخچه افغانستان، جغرافیای افغانستان و با آدمایی که حرف زدم خیلی جذاب بود، چون بدبختیه که هممون تو منطقه میکشیم. آره واقعا یعنی خیلی چیز اینکه یعنی از مثلا خونت میری بیرون نمیدونی که اون لحظه بعد میتونی منفجر بشی، نه خیلی چیز عجیبیه. ولی به جز اون خود گای ریچی خیلی آدم جالبیه، چون همه چیزو هر لحظه تغییر میده. یعنی مثلا صبح بیدار میشی ممکنه فیلمنامه عوض شده باشه. فیلمنامه عوض شده، اصلا کاراکتر اسمش عوض شده. سخت نیست کار کردن با یه همچین آدمی؟ اتفاقا آماده‌ام که خیلی هست، ولی جالبه چون آماده میکنه خودتو برای مثلا اینکه چی میگن مثلا هنر باید آزاد باشی، یعنی مثلا چیز نکنی، خیلی کنترل نمیشه، کنترل نکنی، تو چارچوب نذاری، همیشه باید باز باشی. برای همین اینو به آدم خیلی یاد میده که وقتی میره اونجا مثلا خیلی اعتماد داره به همه هنرمنداش، میگه مثلا شما بازیگرین دیگه، خودتون بین خودتون دیالوگ حلش کنین و خودمون حل میکنیم یه جوری. گاهی هم علامت سوال کسی نمیدونه چی میشه ولی یه اتفاقی میفته. خوبه دیگه. یه بارم دیدمش اینجوری اومد با اسلحه قشنگ می‌خواست دست یا اسلحه. من البته باید کشته بشم، نه کشته ولی نمیدونیم چی میشه، ولی یه جوری همینجوری شروع کرد بازی کردن. مثل وسط یه فیلم وسترن یه دفعه با آقای گای ریچی داری. چه باحال، چه جالب، چه کاراکتر جالبی داره. لوکیشن تو اسپانیا بود، خیلی جای قشنگی بود. کجا بود؟ زاراگوزا و یه جا دیگه هم بود. تنریف. من که نبودم که تو بودی. من که تو و کی داشته اونجا فیلم میگرفته؟ رفته هالیدی تنریف. آره ولی قشنگ بود. خیلی خوبه، خیلی خوبه. یه سوال، چون تو خیلی خوشخنده‌ای و خنده خیلی شیرینی هم داری. بالا بچه‌ها تو اتاق فرمان میگن چقدر خنده شیرینه، چقدر باحال میخنده. میخوام ببینم تو این خوشخندگیت رو مثلا تا حالا پیش اومده واسه درد سرساز بشه موقع ضبط؟
مثلا هی میخوای نقش جدی بگی هی خندت بگیره؟ نه خیلی نه. معمولا تصمیم میگیرم که وقتی که نیاز هست استفاده میشه ازش یه دفعه. ولی در فیلم‌های سخت خیلی زیادی مثلا باید زحمت بکشم، خیلی زیادی آماده گیری میکنم، چیز احمقانه مثلا نگاه میکنی تصویرهای جنگ مردم و چرا این کارو میکنی؟ این کمکت میکنه برای پذیرفتن نقش. مثلا همین نقشی که داشتی میگفتی، تو رفتی کلی تحقیق کردی راجع به تاریخ افغانستان، مشکلاتشون، درگیریاشون، جنگشون، تاریخ، همه اینا رو رفتی تحقیق کردی، در صورتی که شاید توی فیلم مثلا استفاده هم نکردی یا حتی یک بار هم راجع بهشون صحبت نکردی. و این در واقع یک کار اضافه است که تو رو آشناتر میکنه با اون کاراکتر. آره نه آخه من مثلا به خاطر اینکه من دلیلی که بازیگر شدم بیشتر این بود که میگن یعنی خودتو با من، یعنی هی هر کاراکتری که بازی میکنی اون شخصی که به نظر میاد ازت فرق داره یه جوری باش یعنی آشنایی پل میزنی بین تو اون کاراکتر و این خب برای من همیشه خیلی جالبه، چون بعد یعنی نحوه که ارتباط برقرار میکنی با آدمای مختلفی که به نظر میان فاصله دارن نظرت هی نزدیکتر میشه و شاید زندگی من همش همین بوده که یعنی بین همه جا که به نظر متفاوت میان و از این چی میگن مرزهای مختلف که رد میشی ولی آخرش میبینی که بین همه چی میتونه پل باشه و یعنی اعتقاد من اینه که هنر همش پل زدنه و برای همین یعنی احساس میکنم که اگه مثلا از لحاظ روحی کانکشن برقرار نکنی با اون کاراکتر چه جوری میتونی با یعنی بیننده اون کاراکتر بتونه همون احساسو بکنه در موردش. برای همین یعنی میگم یه فلش تو چشش هست مثلا ممکنه که یه چیزی رو بگه. چه عالی، چه دقیق و خوب توضیح داد. چند تا خواهر برادرین؟ یه دونه خودمم، یه دونه خواهرمه، بقیه‌اشم نمیدونم. اطلاع نداری؟ نمیدونم. نگفتم. شاید باشن ولی تو در جریان نیستی. بعد خواهرت چیکار میکنه؟ خواهرم جالبه، اون کار یوتیوب میکنه. یوتیوبره برای کار دیزنی لند. چون تو بچگی خیلی میرفتیم دیزنی لند و دوران خیلی خوشحالی بود. خب بعد دیگه اونجا این تبدیل کرد به کار. خیلی اینسپیریشن خوب بود برای من، چون یکم تو ایران که بودیم چون دوست یعنی یوتیوبر دیزنی لند، یعنی میره اونجا و میره دیزنی لندهای مختلف و مثلا پرزنتیشن میکنه که مردم ببینن که مثلا کجا چه کار بکنن، چه چیزای جدیدی داره. یوتیوبری که مثلا همون تجربیات خودش رو از دیزنی لندهای مختلف با مخاطب در میون. خیلی جالبی. مادر و پدرت مشکلی با اینکه تو وارد کار هنری بشی و بازیگری نداشتن؟ نمی‌خواستن مثلا دکتر مهندس بشی؟ پدرم خیلی اصلا باهاش ارتباط ندارم، نمیدونم چیکار میکنه و من همین نمیدونستی چند تا بچه واقعا مسئله جالبه. مادرم خودش نقاش بود، برای همین همیشه میگفت که دکتر شو. میدونست که نتیجه نداره. ولی بعد یواش رفتم مدرسه پزشکی، بعد یهو خیلی دیگه خراب شد اوضاعم که مریض شدم، بعد فرار کردم از اونجا، هم بعد دیگه اومدم تو مدرسه پزشکی. رفته بودی توی چه رشته‌ای؟ توی پزشکی بریستول بودم 3 سال آناتومی فیزیولوژی بازی کردیم، همه دیدیم. رسما دکتری پس؟ نه 2 سال. تموم نکردی مدرک کنه؟ نه الان مثلا مشکلی برام پیش بیاد میتونی حلش کنی؟ خراب بلدم بکنم. درست مثلا که 100% منو ندین دستش اگه اتفاقی افتاد واسه منو چال کنید. واو چه کارهای جالب. آره عجیب بود. موسیقی هم کار کردی، ورزشکار هم بودی، خیلی کارهای. ورزشکار در چه حدی ورزشکاری؟ دیگه بالا پایین میپرم. یعنی مثلا ورزش خاصی انجام نمیدی؟ مثلا تنیس و فوتبال و مثلا فوتبال تنیس بازی میکردم. الان بیشتر کار همین رزمی اینا میکنم، چون میگن باید یواش یواش آدما رو بزنین که کار فیلمای اکشن. ای داده بیاد. میگم دیگه از اول مهمونی که چه عرض کنم، همین مصاحبه که اومدی داشتی میزدی بچه‌ها رو، همه تمرینات فیلمات بود. آره من خیلی آرامی هستم، باید اینجوری باشه. روانشناسی رو کجا تجربه کردی؟ اونو تو اینجا بود دیگه. قرار بود برم پزشکی، بعد نشد، بعد رفتم به جاش روانشناسی. بعد اونجا 3 سال تو مدرسه کوین مری بودم اینجا. میخوام بدونم مثلا الان تو چه جوری از روانشناسی و پزشکی که همه هم 3 سال گذروندی تمومش نکردی، چی شد رفت بازیگر شدی؟ تقصیر خواهرم بود. سمر قصه گویی در شب اسمش هم هست، قشنگه. ولی نه فکر میکنم نه همون بچگی با هم بازی میکردیم، خیلی دیوونه بودیم با هم. بعد دیگه یواش یواش وقتی رفتم وین فهمیدم که او میشه مثلا کارهای هنری هم کرد، همش درس نیست و خرخونی اون چیزا. بعد اونجا رفتم مثلا کارهای اولین کاری که انجام دادی کدوم کار بود؟ تو مدرسه های اسکول میوزیکال رایان بودم. جدی؟
بعد سالوادور دالی بازی کردم، هیستریا، یه چیز جالب با سیبیل و اینا، اون جالب بود. بعد دیگه یواش یواش من فکر کنم خیلی، چون یه کتاب خوندم میگن که مثلا تو 20 سالگی تا 30 سالگی مثلا هر چیزی رو بکن بدون که فکر کنی که به کجا میرسه. بعد اینو خوندم، استراتژی خوبی. بعد دیگه کلاس اکتینگ برداشتم چون نمی‌دونستم کجا میره. بعد از اونجا شروع شد، چون دوست داشتم قسمت همین چیز مثلا روانکاوی و قسمت سایکولوژیش. بعد از اونجا شروع شد. بعد دیگه وقتی مدیسین تموم شد خیلی به صورت شانسی گفتم اپلای کنم و بعد رفتم جام اسکول و بعد در اومدم. یه هویی داشتن تهران رو می‌زدن که دیدم بدون اینکه اصلا ایجنت داشته باشم دارن مثلا من انتخاب میکنم برای نقش مثلا اصلی توی تهران. ما اینجا همه برابرش خودمونی هستیم، جز خودمون کسی رو نمیدیم. بکنم اشتباه اومدیم، بیاین تا بیرون میبرمتون. اسمش زهراست یا آقا نگفتم بهتون، هزار بار تکرار کردم نمیتونم بگم. ندیدمش. شاین چه خبره اینجا؟ اونم سریال خیلی خوبی، امیدوارم قسمت‌های جدید، فصل‌های جدیدش زودتر بیاد. ما معمولا آخر مصاحبه با مهمونامون اگه خیلی هم اتفاقا آدمای آروم و روانشناس و بازیگوشی، آره بازیگوشی باشن به قول خودت بازی می‌کنیم. آمادم من. بریم یه بازی بکنیم ببینیم در این زمینه چیکار هست. شطرنج بازی. تخته بیاریم. خب رضا جون آماده ای؟ سینا جون آماده این آقای ببینیم آقای روانشناس دکتر بازیگر از پسش برمیای؟ غذا می‌خوریم؟ بعداً اجازه بدین بدن آماده کنم. شما تمرین کن. چیکار می‌کنی؟ غذا چیه بابا؟ اینا رو میذاری شما تمرین تو. نه بدن آماده میشه دیگه. اینا به هر حال اینو برش میگردونید. اینو با یه حرکت تلنگری بعد برش گردونید. خب حالا خب آماده ای؟ با دست بعد برگردونی ها. چون داری جای دیگر رو نرم می‌کنی. گفتم یه موقع اشتباه بالا، یه موقع مثلا اینجوری با پاش پا نزنید. خب حاضرید بچه‌ها؟ 3 2 1 من از این ور شروع می‌کنم. برو بریم. برو. آفرین. یک 2 به نفع رضا. سینا زود باش. 2 تا سینا، 3 تا رضا. نه درست بود رضا. نه بود؟ درست بود. آره. 3 تا 3 الان 4 اومد. الان یه بار دیگه. نه برعکس باید بذاری، برعکس بلکا عجب آدمیه ها. اینجوری باید بذاری. برعکس کرد آخه. الان فهمیدم، الان سخت شد یه دفعه. جرزنی داشتم می‌کردم تمام مدت. 3 پوینت از خودم کم کنیم. آفرین. ای بابا وایسا ببینم. برو. نه این وری. هر کی زودتر تموم کنه. هر کی تک بیاره. نه این وری نیست، این وری. آها این وریه. سینا زود باش. عجب بابا. سینا زود باش. سینا 2 تا دیگه مونده. رضا سینا استرس دارم. نه استرس. 2 تا دیگه مونده. نکن سینا. شد. آخری رضا یه دونه مونده. سینا 2 تا. بدو. آفرین. هر 2 تاتون یکی مونده. سینا اول. بچه خواهش میکنم منو تشویق درست بفرمایید. تمنا میکنم یه درام رول خوشگل بده. نه شما درام رول. به افتخار نشد. خواستم بندازمش بره اون تو که دیگه به هر حال تواناییامو خواستم بهتون نشون بدم. یه لیوان بلند کنم بیفته رو اون لیوان که دیگه ایشالله مراسم بعدی. خیلی بود. دمت گرم بابا. مرسی. خیلی حرفه‌ای عمل کردیم. معلوم بود که بشین دفعه برای هم دفعه بعد دمت گرم. آدم روانشناس اینجوریه دیگه. به هر حال روانشناس که وارد بازیگری میشه اینجوری قلب مهربون و رئوفی هم داره. همراه ما باشید در ادامه برنامه. دمت گرم رضا جون. قربونت برم. دمتون گرم. شما
مشتش رو دیوار موخون ردش رو گونم بودون بغزم و چشام خون پوسخند زد بهم باور نکردش من خواستم عوض شم ولی بد کردن بهم پس که حال من خوب میشه این سیاهی یا نور میده منم میخوام از ته دل بخندم که نوبت من میشه میخوام لذت این زندگی و بفهمم چقدر سیلی بزنم به گونه هم که نشون ندم شکستم تا که نشون بدم دارم سعی میکنم ببخشم کاش نفهمم تا این قصه چه کاش قبول کنم که این زندگیه میگم چطور داره و شکل پیل از چرا نسبت بهش دارم من سکینه چون افسردم روزای زیقیمو نشمردم از اول روز تا آخر شب میخوام بخوابم فکر کنم من مردم چک خوردم روزگاه سیریشو زد محکم سب شد دیگه نمیشه تحمل کرد سب شد یه صدایی میگه به مسکن زن آخه مکه نمیکنه هر مزلو نه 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 یه صدا تو مغزم مدام میگه بهم چرا شده اعتماد تکرار اشتباه دارم بیزار میشم از این اجتماع رم کن رفیق خنجر نزن به هم از پشت که چی میدونم خسته و تحت فشاری یادت باشه هممون زخ خورده ایم همینو میخواد دشمن هم بشیم وحشی و بیزار خشمو خالی کنیم رو سر هم و حواسو پرت بشه از ظلم و بیدار دستاتو میگیرم یه روز وسط میدون شهر با هم دیگه داد میزنیم رها شدیم از زندون تن با یه جا تموم بشه این مرده باد و شیپور جنگ خیابونا پر بشه از رقص صدا میخونه رنگ بسه که فرق نداره چون دهش فقط مرگه یا میمیرم تو قفس یا که آزاد میشه برده سخته باید باور کنیم آزادی حقه بذار کینه بشه تبدیل به یه ضربه تا بشکنیم این افکاری که یوم شدیم حبسش نذار خسته بشیم اصلا بیا تغییر بدیم مقصد مخالفم باش ولی بدون قشنگی به همین فرق است گم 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 مشتش رو دیوار موخون ردش رو گونم بود بغزم و چشام خون پوسخند زد بهم باور نکردش من خواستم عوض شم ولی بد کردن بهم گم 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 مشتش رو دیوار موخون ردش رو گونم بود بغزم و چشام خون پوسخند زد بهم باور نکردش من خواستم عوض شم ولی بد کردن بهم نمیشه تلخ میشم نمیشه شیرینم منم مثل توی تن که یه روزی میمیرم کلامتو خوب بسنج کینه ها رو میچینن نگران من نباش اما به دل میگیرم اما به دل میگیرم بسیار عالی بسیار عالی اسم آهنگش هم آبی بود بچه هفته دیگه یه آهنگ آماده کنید به اسم قرمز و برای رقابت هم که شده این کارو انجام بدیم. دوستان عزیز به پایان برنامه این هفته رسیدیم. امیدوارم این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگه برنامه رو به صورت کامل می‌خواید تماشا بفهمید یوتیوب MBC میتونید برنامه رو کامل تماشا بکنید. اینستاگرام، فیسبوک و توییتر یا ایکس برنامه رو به صورت کلیپ‌های کوتاه میذارن. اونجا میتونید اونجا کلیپ‌های کوتاهش رو تماشا بفرمایید. یه برنامه ویژه یوتیوب من توی کانال یوتیوبم دارم، به اضافه اینکه ما یه لایو هم داریم که هر هفته کامنت ها و نظرات و صحبت های دوستان رو میخونیم و جواب میدیم و صحبت معاشرته. یه معاشرت زنده داریم توی یوتیوب، یه دونه برنامه مرده و این برنامه مرده در رابطه با موضوعات مختلف. اون معاشرت هم که اصلا یه موضوع دیگه است. کانال یوتیوب بنده رو اینجا باید دنبال بفرمایید. دیگه نظرات خودتون در رابطه با برنامه امشب، نه دکور پشت سر من، نه این چیزایی که اینجاست، رو زیر پست مربوط به برنامه امشب بنویسید. این نه ها، برنامه. دم همگی گرم.